درست بشین. بشینیم بس بشین الان. چیز گوی دستانه. میاد نه دیگه ندارم وقت کنم. اگر دادو بود مهدی برو بشین مهدی. بشینیم بس بشینیم. یا عزیزم اومد. اوه خب درست تو. میخوایی تا؟ بریسا؟ سه دانه. بیا عدل سیگری آقای ایزن زر دست می اینو بکن نه باش بس ساعت صرف کن مردمش عمومیش صرف بشه سه دانه سه دانه آورده تازه خب بخشیم بس ها ایشا ستانی خری؟ دوباره نوبت تیم ما شده که بازی کنن و بینت مساویه. متاسفانه تیم دخترها با انجام 3 بازی و کسب 2 امتیاز از دور مسابقات حذف شد و الان فقط پسرها باقی موندن که من سرمربیشونم. امیدوارم که پسرها ببرن. حالا ما فکر کنم 2 بازی انجام دادیم که با 2 بازی فعلا 3 امتیاز داریم، یه برد و یه باخت. واقعا دوست نداشتم که ببازم ولی نشد. مدرسه تموم شد و میخوایم بریم سمت شهر. سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه و هیچ گونه مشکلی هم داخل زندگی نداشته باشیم. متاسفانه یوتیوب 7 تا از ویدیوهای اخیر من رو به خاطر افشای حقایق پاک کرد و متاسفانه از ظهر تا الان پیگیر این قضیه هستم، ولی متاسفانه هر چقدر درخواست دادم که این ویدیوها برگرده ولی متاسفانه نشد. حالا پیامی که یوتیوب برای من فرستاده این بوده که داریم منافع سایر کانال ها رو به خطر میندازی و به خاطر همین ویدیوهایی که فکر میکنیم شما در اون حرف های زدی که منافع سایر کانال ها رو به خطر انداختین حذف کردیم و اگر دوباره صورت بگیره و این ویدیوها رو داخل کانال آپلود کنیم مجبور هستیم کانال شما رو حذف کنیم، که واقعا ترسیدم و هرچقدر من درخواست دادم که فقط داشتم ایران واقعی رو به بینندگان عزیزشون میدادم و توضیح میدادم ولی موفق
نشدم. ویدیوهایی که واقعا براشون زحمت کشیدم و برسیم به سوالات شما دوستان عزیز. امیدوارم که به خوبی و خوشی مسئله تموم بشه. آیا صحت دارد که اشایر حتی پاسپورت هم ندارند؟ خیر، اشایر پاسپورت دارند. همونطور که گفتم تمام کسایی که داخل ایران زندگی میکنند از حق شهروندی برخوردارند و میتونند در صورت کارت پایان خدمت سربازی یا معافیت سربازی پاسپورت بگیرند. تولد 27 سالگی مبارک. خب کلا فراموش کردم دوستان به خاطر همین موضوع اخیر. باید ازتون بابت تبریکاتون تشکر کنم و خوشحالم که شما را در کنار خودم دارم و واقعا پیام هایتون رو که خوندم انرژی مضاعف گرفتم و همین پیام های شما بود که تونستم بر این ناراحتی غلبه کنم به خاطر حذف شدن ویدیوها و از این بابت ازتون تشکر میکنم و ممنونم و امیدوارم که همچنان هم از من و هم از این کانال حمایت کنید. اگر از کسی یک تشکر فوق‌العاده بفرستد آیا می توانید همه آن را نگه دارید یا دولت مقداری از آن را می گیرد؟ نه، خب دولت به یوتیوب مرتبط نیست و خود یوتیوب فکر کنم 30% از مبلغ رو دریافت میکنه. اشایر با چه چیزی زندگی میکنند یا از چه چیزی حمایت میکنند؟ اشایر با محصولات که خودشون درست میکنن زندگی میکنن و کلا اشایر از طبیعت حمایت میکنن چون زندگی اونها با طبیعت گره خورده. دوست عزیزی از لهستان درباره پناه دادن تعدادی از مردم لهستان در زمان جنگ جهانی دوم تشکر کرده. دوست عزیز، ما قبل از اینکه ایرانی یا لهستانی یا اهل هر کشور دیگه باشیم روی کره زمین داریم زندگی میکنیم و انسان هستیم و کمک کردن به هم نوعان خود یک وظیفه است. آیا هیچ نماینده سیاسی منتخب مردم این روستاها وجود ندارد؟ وجود دارند. نماینده های مجلس هستند داخل پایتخت الان حضور دارند ولی همونطور که گفتم متاسفانه مسئولین کشور کفایت لازم رو ندارند و بیشتر به فکر جیب خودشونن و مقدار پولی که میتونن از این راه به دست بیارن. امروز برادرزاده من 32 ساله 32 سالشه. پدرش ایرانی و مادرش آمریکایی است. او فکر میکند اگر به ایران برود باید به سربازی برود. این درست است؟ بله. وقتی پدری یک شخص ایرانی باشه و در خارج از کشور هم به دنیا آمده باشه به محض ورود به ایران وقتی به ایران میاد باید اول خدمت سربازی رو تموم کنه و بعدش میتونه از ایران بره بیرون.
سلام استاد، آیا گوشت خوک در ایران حرام است؟ آیا تجارت گوشت در شهرهای بزرگ وجود دارد؟ آیا در ایران پرورش خوک وجود دارد؟ همونطور که گفتم کشور ایران یک کشور اسلامی هستش و خوردن گوشت داخل دین اسلام حرامه. از اون جهت در ایران پرورش خوک انجام نمیدن یا در سایر شهرهای بزرگ تجارت خوک صورت نمیگیره و اگر هم بگیره به صورت غیر قانونی و مختص کسانی هستند که دینشان اونها رو از خوردن گوشت منع نکرده. یه سوال، زبان عزیزم، تو ایران چوب برای ساختن خونه چمه و زنجیرها بومی است. در استانهای شمالی ایران حالا درختانی رو پرورش میدن که میتونن با قطع کردن اون درختها خونه‌های چوبی بسازن و برای داشتن چنین مزرعه‌ای از درختها نیاز به مجوز هستش و اکثر خونه‌هایی که در شمال ایران ساخته میشه به صورت چوبی هستن. اگه تونستن حتما در قسمت پایانی این ویدیو حتما یک کلیپی میذارم. من این سوال رو دارم که چرا دخترها با وقاحت میرن خونه مردا میگن با من ازدواج کن و جنه من برای خودشون خونه ثبت میکنم. خودشون شرط میزنن و مردا کاری نمیتونن بکنن. خب این واقعا حقیقت نداره. دخترای ایرانی، حالا نظر شخصی بنده هستش، از حیا و عفاف بسیار بالایی برخوردارن، ولی متاسفانه جدیدن در سایر کانال ها میبینیم که دخترها همچین کارهایی رو انجام میدن که واقعا حقیقت نداره و زندگی واقعی دختر داخل ایران نیست. در مورد اسلحه صحبت شده است. اغلب در مورد اسلحه صحبت شده است. این که آیا خرید آنها آسان است یا خیر؟ آیا مجوز لازم است یا خیر؟ تفنگ‌هایی که داخل ایران هستند به دو صورت، اونایی که مجوز دارن و اونایی که مجوز ندارن. خرید فروش سلاح‌هایی که مجوز دارن خب قانونی هستن، ولی قیمت اونها بسیار بالاست. و یک نوع دیگه از اسلحه‌هایی هستن که مجوز ندارن و برخلاف اسلحه‌هایی که مجوز دارن قیمت بسیار پایین‌تری دارن. خرید فروش اسلحه در ایران نسبتاً راحته و هر کسی میتونه خرید و فروش کنه، ولی به صورت غیر قانونی، اونایی که مجوز ندارن. اگر مردی برای بار دوم ازدواج کند آیا زن اول باید رضایت دهد؟ بله، باید اول رضایت زن اول رو جلب کنه و بعد از اون میتونه ازدواج کنه و در غیر صورت اگر مخفیانه ازدواج صورت بگیره دادگاه و قانون اون فرد خاطی رو مجازات میکنه. آیا در ایران اهل سنت هستند یا همه مردم شیعه هستند؟ خب اهل سنت هستند. داخل فکر کنم استان تبریز، استان آذربایجان و داخل
استان سیستان و بلوچستان و سایر استانها مسلمانان هایی هستن که اهل سنت هستن، ولی همونطور که هم قبلا گفتم ما مثل برادر در کنار هم داریم زندگی میکنیم و هیچ مشکلی هم با هم دیگه نداریم. مغازه ها و رستوران ها در اردوگاه ساعت چند باز میشه؟ بعضی از مغازه ها و رستوران ها شبانه روزی هستن و اونایی هم که شبانه روزی نیستن ساعت 8:30 الی 10 باز میشن. آیا ایرانی ها از آمریکا و آمریکایی ها متنفرند؟ خیر، واقعا این شکلی نیست. مردم ایران هم آمریکایی رو واقعا خیلی دوست دارن و میتونین یک سفر به کشور ایران بیایید تا متوجه این حرفای من بشید. فریب سایر رسانه های مجازی رو نخورید. حالا درست در ایران افرادی هستن که افراطی هن و همون افراطی ها هم از مردم آمریکا بعدشون نمیاد، یعنی مردم آمریکا رو هم دوست دارن ولی از دولت آمریکا تنفر دارن. امران در مورد روسیه چه فکر میکنید؟ روسیه بزرگترین کشور جهان، آب و هوایی بسیار سرد فکر کنم. و آیا دختران روسی را دیدید؟ بله، خب چندین شخص حالا داخل این اینستاگرام هم منو فالو کردم هم اونا رو فالو کردم و واقعا دختران بسیار زیبایی هستن. دوستان واقعا من اگه اجازه میدین دیگه درباره سایر کانال ها حرف نزنم، چون میترسم این کانال از بین بره. همونطور که گفتم حقوق معلمی واقعا ناچیزه و قصد داشتم مدرسه رو رنگ‌آمیزی کنم، کلاس خودمو. اگر کانال حذف بشه واقعا من توان چنین کاری رو ندارم. حالا کسانی هم که تازه وارد کانال شدن در مورد مدرسه سوال پرسیدن. خب اون منطقه، اون روستا قراره به دلیل احداث سد زیر آب بره. به خاطر همین دولت هزینه‌ای برای مرمت اون مدرسه انجام نمیده. امیدوارم هر کجای جهان هستید یک زندگی شاد، موفق، پیروز و طولانی داشته باشید. دوستتون دارم و خدا نگهدار. دوستان ببخشید دوباره مزاحمتون شدم. یک کلیپی پیدا کردم که در اون اشایر بختیاری رو نشون میده که در حال کوس کردن و درست کردن صنایع دستی هستن. به غیر از اونها نوع درو کردن مزارع محصولات خودشون و سوگواری هاشون رو نشون میده. امیدوارم که از این ویدیو لذت ببرید. واقعا معذرت میخوام حالا امروزم نتونستم یک ویدیوی خوب تهیه کنم. خدا نگهدارتون.
خدای بال بام برین دو بال اسپیل آخی وای بره وایم سیر کویم ای در و در آخی وای ای خدای بال بام برین تای بال ورای رایم آخی وای برم سر گذرده آخی وای رای دو تا و قیام ای خدای بال بام بره دوی بال اسپیر آخی وای بره وایم بایلو شنون ای در و در آخی وای آخی وای رای دو تا قیام کنجره نه با قرآن دیگه اون خوشم کنن فرا بیا مو برام تو کنجره دن چه بالا سر سلام میدم ما شاو بکن برو ای مالا کو برو نه مار کنید با خدا این برو با قرآن زورمز بخور معلم که بیا قرارداد ای با بیل یا بی رضا خالی بسن تا ما فیلش بم با خدا یکی چیز بسن تا ما فیلش بم چی رضا خالی بی نه اساس خود بعد خالق سه خورم بکشی بعد روسا کبیر دای اسب سن تو در آری نیگال دای اسب سن تو در آری نیگال دای بر چبل سزینشه های گال بهوی گال دای جوم تلال پاک به شوری نیگال دای جوم تلال پاک به شوری نیگال دای رود جونیم تش نشه های گال بهوی گال دای هی بشارت ای بشارت ای گال دای هی بشارت ای بشارت ای گال دای پشت غلط شادیه های گال بهوی گال دای قد بالای رود جونی مای گال دای قد بالای رود جونی مای گال دای لایق دومادیه های گال هر وقت سوام ما به من در خدمت ما روز پنجشنبه فعلا در خدمت بلگی بیاریم هر وقت خود ببین هر روز که خود بریم ما در خدمت ما اللهم صل على محمد
ای بیداد جا وارگه آسان گمیر ماد بنگی زنه وای زونی أجرب أيام گلت به گل کنام مالت بلیلای شنشته خوب کنه آقا میبوره زیت طبیعی گلت به گل کنام مالت بخاکی شنشته خوب کنه سوای بیاور گروکی
من دیر تو من دیر زیتر بیاو یارم زیتر بیاو یارم چی ما بشو گارم تی برهی منم تا که بیا یارم بال شما لاخی بیا و به ما لاخی دستمال سه وردار کردیم بلا لاخی تو کوگتا رازیم و دشتشیم بارم بالی بزن کوگم جلدی بیاو یارم دستمال هفت رنگ و خالک طلا داری خیشو به پاس اوزا جاکو دلا داری بال شما لاخی بیاو به ما لاخی دستمال سه وردار کردیم بلا لاخی والا گذرد بلند گویل دورش چویل زایر آخون علی گوی آخی بعد مردن خودم با ویلای کس بسن منه باره ای والا گذرد بلند گویل سر سوایی آمد اسماعیل آی خیب ترم و ویلام سیکت خدای خوزی قطار نبستی دشمنا کمر بست سر نبست دشمنا پنجت بینام موز سازی بترام با ویلام سی رضا ستینام
مال کنم مال بار کنون وای کر مالا رن ای بسم الله الرحمن الرحیم ابا بده سایمشو بده سایمشو وای بجومین ای وای پیرو ایدی من اما بسرس بگیر صف بگیر دور حرام نیوه که حرام نیوه اللهم صل شو جوری بکش شربیه جمع کن بیا جلو برم ماشاءالله هرگر کودنن هرگر مال کنون و مال بره مال کنون و مال بره ایرد و مومندم مچه دوری دیرزه گلم بگم یا که بهندم چند بعد مال کنون چند بعد مال کنون مالمون وقته که بار کرد گل بانا به رکاب کدمون دو جای کرد مال کنون و مال بره مال کنون و مال بره